چقدر شیرینه. تارا، زرین. بله خاله. دخترم اینو تو درست کردی؟ نه خیلی تارا. چرا؟ چی شده؟ برو صداش کن. ای تارا جون، ای تارا خانوم، خاله صدات میزنه. بله مادر جون. دخترم چای تو درست کردی؟ بله. دخترم من که فشار خون دارم. حالا میخوای دیابت هم بگیرم اینقدر توش شکر ریختیاره؟ اما من که شکر نریختم. من فقط یکم واقعا جایی تأسف داره. تو چقدر بی‌حواسی. اگه خاله قند خونش بالا بره چی؟ اما زن داداش من توش شکر نریختم. خودم این لیوان رو دادم که واسه مادر جون ببریم. ببینم منظورت چیه؟ یعنی من؟ نه منظورم این نبود. پس منظورت چی بود؟ خاله شما اینو ببینید. چون سر شلوغ بود دلم سوخت کمکش کردم، اما الان داره بهم تهمت میزنه. وای دخترم، الان شما دوتا چه شلوغ کاری را انداختین. من فقط همینجوری گفتم بریم. اما مادر جون من واقعا تو شکر نریختم. ببین اشکالی نداره، تو این شرایط پیش میاد. در ضمن آرمانم خیلی حواستو پرت میکنه، مگه نه خاله؟ دخترم من چندین بار بهت گفتم حواستو جمع کن. آره دیگه تارا جون، ما هممون خیلی دوست داریم. پس تو هم مسئولیت داری که حواست به هممون باشه. حتی تو امروز به هم تهمت زدی، اما من بزرگی کردم و ناراحت نشدم، چون تو رو مثل خواهرم میدونم. خب دیگه ولش کنین، من برای هممون چای درست میکنم و گپ میزنیم. دستت درد نکنه. خب دخترم برو تو استراحت کن. چشم. حمایتتون رو نشون بدید. لایک و اشتراک گذاری فراموش نشه.